کلا اومدم که ازتون تشکر کنم بابت اعتمادتون و اینکه خودتون رو آنالیز کردین و برای من دست‌نوشته‌های خوشگلتون رو فرستادین. مرسی و هزار سپاس. پروردگاری که هر لحظه حواسش بهمون هست، هر لحظه داره ما رو آنالیز میکنه و طبق آنالیزی که ما رو میکنه برامون اتفاق میفته. بچه این جمله خیلی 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 در واقع عمیقه که اگه در واقع بهش واقف بشین متوجه میشین تمام اتفاقایی که داره واسهتون میفته همش از ارتعاشی که خودتون دارین به دنیا و کائنات میفرستین و انرژی ازتون از صبح تا شب داره به کائنات فرستاده میشه و دقیقاً به خاطر همین بود که خواستم یه آنالیز کنیم خودمون رو یه آنالیز کنیم، ببینیم چندیم کجای زندگیمون وایسادیم، چه مشکلاتی در واقع همین الان تو زندگیمون داریم و حالمون رو بد کرده. و این آنالیزی که برام فرستادین خیلی عالی بود. بچه‌ها میخوام فقط بهتون بگم وصل شدن به منبع هستی تنها راهش اینه که از تمام خشم‌ها، از تمام حرص‌ها، از تمام بدی‌هایی که توی قلبتون انباشته کردین خلاص شین. تنها راهش اینه و به تمام این حسای بد خلاص شین و هیچ کس نمیتونه بهمون کمک کنه تو این قضیه جز خودمون. هیچ کسی وجود نداره، این بیرون هیچ کسی نیست و فقط خودمونیم. من همین الانشم دارم با خودم صحبت میکنم و به خودم خیلی چیزا دارم یادآوری میکنم. همونطور که بهتون گفتم خیلی از چیزایی که برام فرستادین، خیلی از حسایی که دارین تجربه میکنین حسایی هستش که من خودم 5 سال 6 سال پیش 7 سال پیش داشتم تو زندگیم تجربه میکردم و شاید از بچگی داشتم تجربه میکردم و یه جایی تو زندگیم وایسادم و به خودم گفتم دیگه بسته. یعنی هر آن چیزی که خودت تو زندگیت باعث شدی تا حالا خودت مانع خودت بودی بیا و تمومش کن. بیا و همه پرونده هایی که توی زندگیت باز مونده و ازت داره انرژی خاری میکنه و حالتو داره بد میکنه بیا و تمومش کن. بیا همه پرونده ها رو ببند و بیا تکلیف زندگیتو مشخص کن. باید حالتون، یعنی باید حالت بد بشه، قشنگ باید حالت بد بشه تا به این نقطه برسی که تصمیم بگیری و پرونده ها رو ببندی. این یه واقعیته. باید خسته بشی از همه چیز، باید انقدر گریه کرده باشی، انقدر شبای تاریک زندگی تو باید گذرونده باشی و این ویر خوشگل باید از خسته شدن خودت هم خسته شده باشی تا اینکه این حرفای من بشینه به جان وجودت. باید خسته بشی بدون تعارف. اگه حالت خوبه، اگه از این که تو سختی هستی، همش تو مشکلات هستی، با بچت مشکل داری، همش داری نفرینش میکنی، اگه با همسرت مشکل داری، همش داری نفرین میکنی، همش میگی چرا من زندگیم اینطوری شده، چرا واقعا من باید تو زندگیم اینقدر عذاب بکشم، اگه تو محیط کارت همش تو رو بیرونت میکنن، اگه دست به هر چی میزنی توش مشکل پیش میاد، میای یه چیزی میخری توش ضرر میکنی، میگی مثلا حالا یه پولی با بدبختی اومدم جمع کردم، حالا میخوام برم یه پس انداز کنم، یه چیزی بگیرم که توش سود کنم. حالا همه مثلا فکر کن سکه میگرفتن سود میکردن، تو میگیری ضرر میکنی. همه زمین میگرفتن سود میکردن، تو میگیری ضرر میکنی. همه نمیدونم بیت کوین و چه میدونم میرن آل کوینا رو میگیرن سود میکنن، تو میری ضرر میکنی. میری چه میدونم یه زمین میگیری میبینی 10 نفر فروختنش. ببین یعنی چی؟ او مای گاد بچه نمیدونم میبینین اینجا یا نه معلوم نیست. پرنده ها دستی جمعی بالا سر پرواز میکنن، خوشگلن. اینا همه شکر وجود شماست، شکر وجود این پروردگار زیبا، این دنیایی به این قشنگی. واقعا نمیدونم چجوری باید آدم سپاسگزاری کنه تا بتونه شکر تمام لحظه‌ای که داره نفس میکشه به جا بیاره. و من فکر میکنم هیچ وقت نمیشه یا حداقل میشه با خودشناسی، با اینکه خودت همیشه تو ارتعاش مثبت نگهداری، خوشحال باشی، بتونی جبران. خلاصه بچه‌ها از همه اینا باید خسته شده باشی، یعنی از همه بن‌بستایی که با کله میخوری توش، یعنی قشنگ مشخصه که کائنات داره چپ و راست میکنه. یعنی قشنگ حس می‌کنی چک و لگدی میشی دیگه. ببین مخصوص تو نیستا، هممون یه روزی چک و لگدی شدیم یا میشیم. اگه با همین فرمون بری، اگه با فرمون درست کائنات نری، چک و لگدی میشی همچنان و اصلا چیزی به غیر از این نیست. چون خود کائنات طبق یه قانونی داره پیش میره که تو اگه اون قانون رو دونستی و درست کردی، طبق اون قانون عمل کردی، خب دیگه زندگی درست پیش میره، اتفاقات خوب برات میفته. هر کاری که میکنی شنیدی میگه طرف دست به خاک میزنه، زر میشه، طلا میشه، اینجوری واسه اتفاق میفته. خب تمام انرژی که از قلبت داره ساطع میشه، از مغزت داره ساطع میشه، وجود تو روی زمین داره ساطع میشه. اگه همه این انرژی ها مثبته پس خوشحال باش، چون تمام اتفاقات خوب منتظر توئه. و اگه میبینی داری محکم به در دیوار میخوری، یعنی مثل یویو بود که اینجوری ولش می‌کردی میخورد یه جایی برمیگشت، اگه میبینی مثل اون یویو هستی تو زندگیت، وارد روابط میشی، روابط همه داغون، همه درب و داغون. آره دیگه اینجوریه چون انرژی توئه که باعث این اتفاقات میشه. نه که خدا برای تو بد میخواد، نه که خدا بده، نه که دنیا بده، نه که همه آدمای دنیا بدن. ببین انرژی تو چیه که میری اون آدم بده رو پیدا میکنی. ببین انرژی تو چیه که میری اون دلاله رو پیدا میکنی که کار تو رو حل کنه، زمین تو بخری یا هر چیز دیگه، خونه بخری، ملک بخری، هر اونچه، میری اون بده رو پیدا میکنی که سر کلا بذاره. میدونی اینا جای تأمل داره، راجع به اینا فکر کنید، عمیق فکر کنید. بگو من چرا مثلا دوست من این کار میکنه، برای اون درسته، چرا همیشه برای من غلطه.
روزی که نشستی به اینا فکر کردی، به روابطی که داری فکر کردی، به اتفاقات، به درآمدت فکر کردی، آقا تو همین ایران خب خیلی هستن تریلیاردی دارن پول در میارن. شما الان خود اینجا هم زندگی کنی، ایران یعنی اینجا میگن هنوزم اگه درآمد میتونی درآمد خوب تو ایران داشته باشی بیشتر از اینجا میتونی در بیاری. راست میگن موقعیت توی ایران خیلی زیاده، خیلی. یه سری هستن تریلیاردرن، بیلیونرن، یه سری هستن که ندارن، کلا ضعیفن دیگه، هر کاری میکنن نمیشه. پس نمیتونی الان چون داری اونا رو میبینی، خب داری اونا رو میبینی، اونا واقعیاً ملموسن، اطراف خودتونن، اونایی که کاخ دارن میشینن واقعیاً، اونایی که کوخ میشینن هم واقعیاً. من دارم جفتشو دارم الان براتون باز میکنم، ببین جفتش وجود داره. جفتشو نمیتونی بگی آقا نه مثلا ما فقط فقیر داریم. کی میتونه الان این حرفو من بزنه؟ چون داره میبینه چه آدمایی هستن که از نظر مالی، درآمدی، ثروت جای خوبی ایستادن تو زندگیشون، هر کاری هم میکنن هی به پولشون اضافه تر میشه. خب پس ما جفتشو داریم. حالا این که چرا اون آدم اونجاست توی ثروته و چرا این آدم اینجاست، این جای تعامل داره. میخوای بگی مثلا خانواده‌اش ثروتمند، پدر مادرش مسافر کردن، براش یه ارث بزرگی به جا گذاشتن. آدم اینجوری هم داریم، نمیگم نداریم، ولی چقدر آدمای خود ساخته داریم، چقدر زندگی آدمایی که خودشون زندگی خودشون ساختن خبر داریم، چند تاشون رو میشناسیم دیگه. الان به قبلش نبود ولی الان به لطف اینستاگرام، فضای مجازی، اینترنت، گوگل میتونی سرچ کنی، میتونی ببینی زندگیاشون رو که از صفر و دست فروشی رسیدن به یه زندگی عیونی، رسیدن به کاخ نشین، کوخ رسیدن به کاخ. خودت دیگه یه سرچ ساده همینجوری تو گوگل سرچ کن، بگو آدمای زندگی انسان خود ساخته، اونا که ثروتشون اجدادی نیست، برو ببین چقدر هست، با خیلی کارهای ساده و پیش پا افتاده به ثروت رسیدن، ولی با ممارست، با دیسیپلین، با اینکه برن آموزش ببینن، با اینکه رشد کنن و با اینکه انرژی خودشون رو عوض کنن. اگه بخوای بری باهاش حرف بزنی میبینی یک سره یا از سپاسگزاری یا یه حرف میزنه خب خدا رو شکر میکنم که مثلا تو این شرایط، یعنی یک سره در حال سپاسگزاریه و این سپاسگزاری بچه‌ها یکی از در واقع میتونم بگم کلید سپاسگزاری اونجا هست که به فشار میاد، جیگر داره در میاد، حال داره بد میشه، به قول شیرازی جیگر خون میشه. این شاه کلیده بچه‌ها. ببین شکر خدا از زبون این آدم نمیافته، حتی اگه واسش اتفاق بدی هم میافته میگه صلاح بوده که این اتفاق الان بیفته. و اونی که صلاح دیده خودش یه در دیگه برای من باز میکنه که از این دره خیلی قشنگ‌تره. این یه باوره، این یه لایف استایله، این یه مدل فکری، مدل زندگیه که تو باید اینو یاد بگیری. که بچه‌ها اصلا اینقدر نیست که بگم خیلی خیلی سخته، چون انسان کلا انسان خودشو تو هر شرایطی میتونه آداپته کنه، میتونه خیلی راحت شرایط زندگی خودش عوض کنه. خیلی‌ها شاید بگن نه خیلی سخته اینا، نمیخوام واقعا اینو بگم، چون من تو خودم هم دیدم. شاید قبلا مثلا میگفتم خیلی سخته، خیلی مشکله. مشکلیش میدونی چیه؟ فقط اینه که تو صبر داشته باشی، ممارست داشته باشی، دیسپلین داشته باشی و تمرین کنی و هر لحظه خودتو آنالیز کنی. از این جهت شاید مشکله چون کار هر کسی شاید نیست و به خاطر اینه که شاید همه ثروتمند نیستن. و اصلا به نظرم قشنگی دنیا به همینه بچه‌ها، اینکه ما صدها ارتعاش‌های متفاوتی داریم و اینکه اصلا همینا رو می‌بینیم، این که در واقع ارتعاش‌های متفاوت رو داریم می‌بینیم، فکر کنم خودش جای شکر داره ها. یعنی باید خدا رو شکر کنیم که اومده قشنگ گفته اگه تو با این فرمون این بشر بری جلو می‌خوری به اینجا. خب قشنگ معلومه دیگه کجای زندگیشه، تو هم داری می‌بینی کجای زندگیشه طرف. بعد این لایف استایلش و زندگیشو و مدل زندگیشو نگاه می‌کنی می‌بینی آها این اینجوری فکر می‌کنه، اینجوری داره زندگی می‌کنه، ارتعاشاتش اینه، حساش اینه، برای همینه که زندگیش اینطوریه. یا مثلا اون آدم که ثروتمنده وقتی بهش نزدیک میشی آنالیزش میکنی میبینی انرژیش چطوریه، ارتعاشش چطوریه، اون خط فکریش چطوریه، تو دلش چی هست، بعد میگی آها پس اینا هم باعث شده که این آدم به اینجا برسه که این زندگی رو تجربه کنه. بی نهایت به اندازه که موجودات روی زمین وجود دارن، بی نهایت بچه‌ها مسیر راه وجود داره تو زندگی، بی نهایت. شاید حتی اگه مثل منم زندگی کنی بازم ته زندگی تو یه جور دیگه ختم شه، تموم شه. ته زندگی منم یه جور دیگه تموم بشه. خب یه سری چیزا هست که خداوند برامون مقدر کرده. اون روزی که کانترکت امضا کردیم به بابت یه هدفی اومدیم روی زمین و جفتای روحی انتخاب کردیم، کسایی انتخاب کردیم توی مسیر کمکمون کنن و خیلی چیزای دیگه، باعث میشه که ته زندگی هممون بازه. ته زندگی همه ماها بازه برای خودمون. و خبر خوش اینه که ما با ارتعاشمون میتونیم این ته زندگی رو یه جور دیگه تمومش کنیم، یه مدلی نمیدونم زیباتر تمومش کنیم. کیه که اینو نخواد؟ هممون میدونیم یه روزی میریم، یه روز این زمین رو ترک میکنیم. البته جسممونه که فقط ترک میکنه و روحمون برای ابدیت، برای وقتی که اونجا زمان و مکان وجود نداره، در واقع این انرژی همینطور از چیزی به چیز دیگه تبدیل میشه. اما تو الان این جسم رو داری تجربه میکنیم. من این آواتار دستمه، دارم روی زمین فعلا نفس میکشم با اکسیژن و زندگی میکنم. خب این یه فرصت محدودیه. از اینکه 100 سالش هم هست سوال کنیم میگه نفهمیدم چطور گذشت. خب بچه‌ها یه روزی از خود ما هم سوال میکنن و میگن که این چند سالی که روی زمین بودی چطور گذشت؟
من نمیدونم شماها جوابتون چی دوست دارین بگین، ولی من عمیقاً از ته دلم میخوام بگم خیلی بهم خوش گذشت. درسته که چیزی نبود، درسته که به آنی گذشت، درسته که چشم به هم زدم و نفهمیدم چطوری به این سن رسیدم، اما از مسیر لذت بردم و این زمین واقعا جای زیبایی قشنگیه و من با تمام وجودم زندگی کردم، با تمام وجودم. به نظرم این که شما یه بیزنسی ران میکنی و شکست میخوره اسمش شکست نیست، باد میسپره و میده که بره. ولی خب این کار درستی نیست، چون دنیا داره تلاش میکنه، خیلی سخت داره تلاش میکنه تا یه چیز رو به تو نشون بده، به عنوان یه درس، به عنوان یه به قول بیوتیش یه لسنی که تو زندگی پاس کنی، یه درسی، یه مقطعی که تو زندگی پاس کنی. و برای اینکه نشونت بده خیلی سخت داره تلاش میکنه تو اون شرایط قرار بده و اینکه نشونت بده که آقا این داستان اینطوریه. خب تو جز قسمت‌های بدش چیز دیگه رو نمی‌بینی. یعنی انگار که یه آدمی کور باشه، قشنگ کور. خب ما تو این قضیه قشنگ مثل یه آدم کور عمل می‌کنیم، کاملا کوریم. درس رو که نمی‌گیریم هیچی، فقط پر خشم میشیم، پر از عصبانیت، نفرین، بعد همه شما رو مقصر می‌گیریم تو اون داستان کیا دخیل بودن، پیداش می‌کنن، پدرشون در بیارن. درس رو که اون موضوع اصلیه دنیا و کائنات بوده که می‌خواسته به ما نشون بده رو فراموش می‌کنیم. اصلا برامون مهم نیست. دنبال انتقامیم و دنبال اینیم که پدر اینو در بیاریم و دست که بچه‌ها کار نمی‌کنه. دستا که کار نمیکنه، همه داریم درجا میزنیم، تو روابط داریم درجا میزنیم، تو مسائل مادی داریم درجا میزنیم، تو مسیر شغلیمون داریم درجا میزنیم، توی تمام احساساتی که داریم تجربه میکنیم داریم درجا میزنیم، تو زندگیمون داریم درجا میزنیم. یه تردمیل گذاشتن داریم میدویم. این تردمیل که به جای نمیرسه، که به جای میرسه، این تردمیل قرار ما رو جایی برسونه، باید از اون تردمیل با شهامت بیای پایین و تو زندگی واقعی قدم برداری، تو مسیر واقعی قدم برداری. اون جایی که داره واقعا دردت میگیره، اون جایی که سنگ زیر پاته باید ازشون عبور کنی، اون جایی که جلوت صخره است، اون جایی که هزار تا مشکل توی راهت هست باید عبور کنی. نه که سر یه تردمیل ایستادی و میدوی و دور و برت نگاه میکنی و فوش میدی. این الان روزای خوش توئه، این الان بهترین روزای توئه دقیقاً، تا وقتی که داری خودت گول میزنی. اونجا که میای پوست خودتو میکنی، میای از شر باورایی که برای خودت ساختی، از مسیری که تو ذهنت داری رویا پردازی، میای فقط یه پرده. این اسکرینی که تو برای یه صفحه است که داره یه صفحه نمایشه که تو مسیری که خودت برای خودت در واقع تعیین کردی و فکر می‌کنی داری تو دنیای واقعی این کار انجام میدی، اما در واقع کلا ذهنیه. از روی تردمیل باورهای غلطت، از روی تردمیلی که داری میدوی و حتی یک لحظه اطرافتو نگاه نمی‌کنی، بیای پایین و شروع کنی اول اینکه آروم بشی، آرامش داشته باشی و بعد پیدا می‌کنی وصل بشی به کائنات و مسیرت رو پیدا کنی. واسه امروز خیلی حرف زدن، قرار بودم پیاده روی، ولی خب دیگه گفتم با شما صحبت کنم، دیگه رسیدم جلوی در خونه و اینکه بعد برم خونه. فقط میخوام بگم مراقب خودتون باشین. من سعی میکنم که بیشتر براتون در واقع حالا استوری یا پست درست کنم و یه کلاس فوق العاده رو با هم اینجا شروع کنیم. خیلی دوستتون دارم بچه‌ها، مواظب خودتون باشین. خیلی خدافظ.